سلام دوستان خوبم، خیلی خوش اومدید به این ویدیو. اسم من بهتاشه و تو این ویدیو یک مودیفایر خیلی مهم توی نرم افزار تیر دی مکس رو میخوام بهتون آموزش بدم که اسم اون هست لیت. خب قبل از اینکه بریم شروع آموزش ویدیو، حتما ویدیو رو لایک کنید، در انتها نظراتتون رو برام کامنت کنید و اگر این چنل رو سابسکرایب نکردید گزینه سابسکرایب رو بزنید و زنگوله بغلش هم بزنید تا به محض اینکه من ویدیو جدیدی بذارم شما متوجه میشید و تشریف بیارید ویدیوی جدید رو میبینید. پس بدون معطلی بریم سراغ آموزش. خب برای شروع قبل از اینکه مودیفایر رو بخوام توضیح بدم، حالا من میام توی نمای فرانت و یک لاین رو اینجا ترسیم میکنم و حالا این ورتکسش هم یک مقدار فیلت میکنم به این صورت. خب حالا پیوت پوینتش هم جابجا میکنم و میخوام بزنم روی این قسمت. ما میدونیم میایم قسمت هایرارکی افکت پیوت اونلی، گزینه اسنپمون که هاتکیش هم اس هست روشن میکنیم. حالا میندازیم روی این قسمت کارم و گزینه اس رو میزنیم، اسنپ خاموشه. یک نکته خیلی مهمی که خیلی رعایت نمیکنن این هستش که اسنپ رو روشن میذارم و یه سری کارهای غیر منتظره یه وقت اتفاق میفته توی کارشون و حجمشون رو به هم میریزه. اسنپ خاموش میکنم، این افکت پیوت اولی هم خاموش میکنم، میام توی نمای پرسپکتیو و یه سری کپی با انگل اسنپ که هاتکیش هم گزینه A هست میخوام بگیرم. گزینه شیفت رو نگه میداریم، حالا هر مثلا 5 درجه 71 عدد کپی من میگیرم اینجا. اگه دقت کنید یک حجمی اینجا برای ما ساخته شده. اگه ما این خطوط رو با یک سری صفحات بیایم به هم بچسبونیم، یک چیزی شبیه لیوان درست میشه. این کاری که الان می‌خوایم انجام بدیم خیلی قطعا کار سختیه، بخاطر همین یک مودیفایر برای ما اینجا گذاشتن و درست کردن که این کار رو برای ما انجام میده. من میام تو قسمت مودیفایر لیست، گزینه لیت رو اینجا سرچ میکنم، LATDE. وقتی که اونو نسبت بدم به آبجکتم یه چیزی شبیه لیوان برای من اینجا ساخته. من گزینه رو میزنم، حالا بعدا توضیح میدم که چی هست. دقت کنید یه حجمی شبیه لیوان برای ما اینجا درست کرده که مودیفایر لیت اسمش توی این نرم افزار لیته. این مودیفایر توی نرم افزارهای دیگه مثل کد سه‌بعدی، رویت و اگه اشتباه نکنم مطمئن نیستم راینو هم وجود داره که اسمش ریبوله. حالا اینجا چرا اسمش لیته نمیدونم. خب اگه دقت کنید حالا من رنگ آبجکتم عوض کنم که خیلی بهتر این شبکه بندی ها و خطوطش رو ببینیم. من لیت رو پاک میکنم. اینجا یک خط زرد رنگ به ما نشون داده که محور دورانه. همینجا متوجه میشیم محور دوران روی پیوت پوینت ما میفته. پس من اینو پاک میکنم، آبجکت رو یک مثلا لاین رو پاک میکنم، یک بار دیگه میام میکشم که یک نکته خیلی مهم رو اینجا بهتون بگم. لاین من و میام توی ورتکساش یک مقدار فیلت میکنم اینجا رو، لاین هم یک مقدار سمت راست. اگه من بیام اینو لیت رو بهش بدم یک دردسر خیلی اساسی برای ما پیش میاد که حجممون خراب شد، از توی هم رد شده. میپرسید چرا؟ بدین دلیلی که من حالا کنترل زد بزنم. اگه دقت کن این خط زرد رنگ روی پیوت ما افتاده، یعنی محور دوران رو جای پیوت پوینت مشخص میکنه. یک نکته خیلی مهمه که حتما باید دقت کنید که کجا میخواد محور دورانتون قرار بگیره. و حالا لزوما ما خیلی از احجامی هم داریم مثل شید آواژور و خیلی چیزهای دیگه که محور دورانشون مثل این نیست و مثلا نمیخوایم یه لیوان اینجا ما درست کنیم. بخاطر همین توی زیر مجموعه ها و ساب آبجکت های لیت یه گزینه اکسس به ما دادن که میتونیم محور دوران رو جابجا کنیم، همچین شکلی برامون ساخته بشه. حتی میتونیم محور دوران رو روتیت کنیم. خب این ما بستگی داره که محور دوران رو میخوایم کجا قرار بدیم، چه شکلی درست کنیم و حجممون چی هست. خب من کنترل زد میزنم که همون لیوانمون برسیم. یه چند تا گزینه‌های پارامترهای مهم مودیفایر لیت رو میخوام بهتون بگم. گزینه اول دیگری یا درجهشه. اگه دقت کنید یه چیزی شبیه لیوان رو من درجهش رو زیاد کنم، مثلا 300 درجه لیوان نصفه قرار میگیره و 360 درجه قطعا لیوان رو کامل میکنه برای ما. من گزینه فلیپ نورمال رو که زدم، یکی از اساس ها و نکته خیلی مهم توی نرم افزار تیر دی مکسه که نورمال و جهت نورمال پالیگون رو به سمت ما باشه که به اصطلاح توی رندر مشکلی برای تکسچرها و متریال ما اتفاق نیفته. اگه دقت کنیم این زیر آبجکتمون صفحه روی هم افتادن و مشکلی پیش اومده.
میپرسید چرا؟ به این دلیل که ما اینجا یک سری سگمنت به هم توی یک نقطه به هم رسیدن و اون نقطه ولد نیست. بخاطر هم یه گزینه ولد کور برای ما گذاشتن که یک نقطه مرکزی که ما گزینه‌شو بزنیم توی این نقطه همه نقطه ولد میشن و دیگه اون مشکل برای ما پیش نمیاد. گزینه سگمنت هم اینجا وجود داره که ما میتونیم سگمنتاشو بیشتر کنیم و کمتر از 3 قطعا نمیتونه باشه. قطعا هم هرچی تعداد سگمنت ها رو زیاد کنیم فقط آبجکتمون رو سنگین میکنه. ما باید یک عدد خیلی منطقی و درست رو روی آبجکتمون قرار بدیم. مثلا من فکر میکنم عدد 30 کفایت میکنه. یک کرو کاملا درست رو و مناسب به هم بده و حجممون هم الکی سنگین نکنیم. خب یک نکته خیلی مهم دیگه هم اینجا اتفاق میفته. اگه دقت کنید این خط مشکی همون گزینه اکسس ما هستش که محور دوران ما هستش. ما اینجا 3 تا دایرکشن و محور رو به همون نشون میده. اگه دقت کنید محور دوران ما روی جهت زد ما هستش که ما میتونیم محور دوران رو خودمون مشخص کنیم. بگیم روی x بچرخه، حجممون این شکلی میشه. که من درجهشو کم کنم شاید بهتر متوجه بشین. روی قسمت x به اصطلاح محور ما چرخش و دوران صورت میگیره. کم کنم و زیاد کنم راحت‌تر متوجه میشین. قطعا وقتی ما y رو میزنیم باید به این سمت باشه، اما حجم ما صاف میشه و z رو هم بزنیم به این سمت میشه. میپرسید چرا این جابجایی اتفاق افتاده؟ این مربوط میشه به کوردینیت سیستمه که شما باش کار میکنید که من ترجیح میدم اینو توی این ویدیو توضیح ندم چون یکی از اساسها و معیارهای برنامه 3D Max که ترجیح میدم اونو توی یک ویدیو مجزا توضیح بدم چون یه مقدار پیچیده هست و نمیخوام ذهنتون رو خیلی درگیرش بکنم. خب این گزینه فلیپ نورمال میخوام یک مقدار دربارش توضیح بدم. ما اولش که حجم ساختم شکلمون این حجم، یعنی این دو تا گزینه خاموش بودن و این سمت حجم سیاه و این سمت حجم آبی رنگ که این مربوط میشه به صفحه و پشت روی پالیگانای ما. بخاطر همین من فلیپ نورمال زدم که روی پالیگانا به سمت ما باشه. بلد کنم بزنم. خب این حجم ما یک ایراد خیلی اساسی داره به این دلیل که ما هیچ حجمی نداریم که یک لاین به اصطلاح ضخامت نداشته باشه. اگه این لیوان باشه قطعا باید یک ضخامتی بین این جداره لیوان قرار بگیره. به همین دلیل حالا ما مودیفایرایی داریم که این کارو برام انجام میدن یا حتی هنگام ساخت ما فکر میکنیم سطوح سه‌بعدی بلد نیستیم، یک بار دیگه میایم حجم رو میسازم، یک لاین رو همینجوری قرار میدم، این قسمتش رو ات میکنم، موو پیوتش رو اینجا میام قرار میدم روی این قسمت کارم و به همین حجم میرم تو قسمت اسپلاین سلکت میکنم و آوتلاین میدم که حجم بگیره کارم. حالا وقتی ما حجم میدیم یه مقدار ادیت باید حتما روی این کارمون قرار بدیم. تو سگمنت این سگمنت دیلیت مقدار، حالا من دوست دارم مثلا این قسمت کارم ات بشه. دیگه بستگی داره به طراحی و مدل سازی شما و اون حجمی که میخوایم بسازین دقیقاً چه شکلی هستش. حالا ما فرض میکنیم این هست حجم ما و پیوتش هم حتما باید یا روی این لاین و روی این قسمت باشه. اگر هم دقت کنیم معمولا لیوان ما یک مقدار پایینش ضخامت بیشتره. فرقی نمیکنه پیوت ما روی این قسمت یا روی این قسمت، چون حول این محور میچرخه و دوران اتفاق میفته حجممون هیچ مشکلی براش پیش نمیاد. حالا من مودیفایر میام توی این ویو پورت و مودیفایر لیت رو مثبت نرمال هم میزنم. میبینیم که حجم ما ساخته شد. دیدید وقتی که من حجممون رو به صورت دولایه ساختم، حالا فیلد نرمال الان داخل نرمال های ما رنگ توسی هست. وقتی بیایم بیرون حجممون فیلد نرمال رو بزنیم حجممون ساخته میشه بر اساس اون ورتکس هایی که ما ساختیم. با این حجمی که ساختیم الان متوجه شدیم که ما عملا توی هیچ نرم افزاری حجم توپوری نداریم، به این دلیل که حجم ما همیشه تو خالیه و جهت نرمال پالیگان های ما رو به سمت ما هست که بتونیم آبجکت رو درست ببینیم و موقع رندر هیچ مشکلی پیش نیاد و بک نرمال ها و بک فیسشون به سمت داخل هستن که هیچ اهمیتی برای ما نداره. حالا من با این مودیفایر میام یک چند تا مثال و چند تا آبجکت رو با هم بسازیم که بفهمیم این مودیفایر چقدر ضروری و مهمه، مخصوصا برای انواع مدل سازی ها که الان براتون رسم میکنم چند تا از آبجکت هاشون. معمولا کسایی که با 3D Max کار میکنن و توی معماری فعالیت میکنن با نرم افزار 3D Max، حالا من میام توی گوگل یه سرچ خیلی کوچیکی میکنم، مثلا صراحی که سرچ کنیم توی ایمیج که بیایم
این آبجکت هایی که اینجا میبینیم همشون رو خیلی راحت میشه با مودیفایر لیت ساخت. حالا من روی آبجکت کلیک میکنم، مثلا این آبجکت سمت چپی، میتونید این عکس رو سیو کنید، کپی کنید، کات بزنید توی نرم افزار فتوشاپ، بیارید توی 3D Max و روی همین عکس لاینتون رو بکشید که خیلی دقیق اتفاق بیفته و یک سوراخی کاملا درست رو بسازید. حالا من همین آبجکت رو یک بار چشمی و یک بار هم با عکسش رو میارم که نحوه ایمپورت عکسش هم بهتون آموزش بدم که چه جوریه و این آبجکت رو با هم بسازید. من میام توی نمای فرانت هم لاین میکشم به این صورت، کاملا هم چشمی دارم میسازم، به این حال که عکسشو نذاشتم. اگه ما مجسمه سازی بدونیم خیلی راحت میتونیم رسم کنیم، کاملا هم با دقت خیلی بالاتری نسبت به چشم و ابعاد واقعی تری بدیم به حجممون. میسازم به این صورت، اینم اینجا اینشم. حالا مثلا این حجم میخوره، لایناشو جا واقعی تر. حتما باید این ورتکس پایین و بالا همباد باشن. گزینه آلت و دی رو دیدم که اسنپ اکسس کانسترینت برای من وصل روشن بشه. ایکس این و ایکس این نقطه رو یکی میکنم، همه رو بزیر کورنر میکنم، اسنپم رو خاموش میکنم و حالا مثلا این شکل. حتی میتونم این نقطه رو نذارم اصلا، بیام با همین ورتکس ها موو کنم و این حجمم رو بسازم. مثلا همین. حتما پیوت پوینت رو با اسنپ میارم این قسمت یا بالای کار، فرقی نمیکنه. مقدار این حالت کنم سمت بالا که دقیق تر و واقعی تر بشه حجم. میام به این حجم و به این لاینی که ساختیم مودیفایر لیت رو نسبت میدم. لیت رو نسبت میدیم، میایم و میزنیم حجممون ساخته میشه. فلیپ نورمال رو میزنیم. حالا میبینیم که حجممون خیلی، من با چشم ساختم و خیلی دقیق نیست، خیلی زشت شده. واقعا همینطور اتفاق میفته اگه مجسمه سازی ندونید. من سگمنت ها رو مشخص میکنم، کورم که زدیم موو میکنم، این حجممون اینجا ساخته بشه. خب برای که اون سرعی رو بخوام خیلی دقیق اینجا ترسیمش بکنم، میام یک پلین توی ویو فرانت هم میکشم، بخش بندی نمیخوام، بخش بندی هاشو صفر میکنم. با گزینه کلیک راست روی این غلطه که پایین و بالا بزنید به حداقل ممکن اون بخش بندی میرسه که یک. میام اون عکسی که دارم رو میکشم و میندازم روی این پلین. اگه دقت کنید این عکس روی این پلین اومده. حالا میام توی این ویو گرید رو برمیدارم، گزینه F3 رو میزنم، میبینید که اسکیلش اصلا درست نیست. حالا یک مقدار چشمی میتونیم اسکیل کنیم یا اینکه بریم ابعاد عکسمون رو ببینیم، بعد مطابق با ابعاد عکس بیام یک پلین اینجا ترسیم کنیم. من توی نمای فرانت میام روی همین شکل لاین میکشم. حالا میام لاین رو اینجا ترسیم میکنم. خیلی کاملا با دیتیل میتونیم این لاین رو اینجا ترسیم میکنیم. من الان دارم خیلی سریع این رو ترسیم میکنم که ویدیو هم خیلی طولانی نشه. اگه یک جای کارم به مشکلی برخورد و خواستی لاینتون رو حالت بک بدید، گزینه بک اسپیس رو هم بزنید، بک میخوره لاینتون و میتونید حالا ادیت کنید کارتون رو. خب لاین من که تمام شد، اولین نکته که گفتم این که با اسنپ اکسس کانسترینت این دوتا نقطه رو همباد میکنید که محور دوران روی این نقطه قرار بگیره. همه نقطه ها من به زیر کورنر میکنم تا بتونم این لاین هم قسمت کروش رو درست در بیارم. این از این قسمت و این قسمت هم یک مقدار کرو داره. این قسمت کارم فیلت میکنم.
حتی میتونم روتون ورتکس هم ولت کنم با یه عددی که مشکلی دیگه برام پیش نیاد. میتونم حتی این عکسم الان دیلیت کنم و پیوتش حتی درست نکنم، پیوتش هم درست بکنیم، مودیفایر لیت رو نسبت بدیم بهش، کاملا اون سراحی ما ساخته میشه. لیت رو نسبت میدم، فلیپ نورمال رو میزنم، ولت کور رو میزنم و گزینه سگمنت هم یک مقدار زیاد میکنم که کروایی که بهم داده کاملا دقیق بشه و میبینید که سراحی ما کاملا با دقت ساخته شد. مرسی از اینکه ویدیو رو دیدید. حتما نظراتتون رو برام کامنت کنید. اگر از این سبک ویدیو خوشتون اومد به دوستانتون هم معرفی کنید که اونا هم بتونن بیان استفاده کنن. تا ویدیوی بعد، بدرود.